سلام، به یه نازنین تاکس دیگه خوش اومدین. امروز میخوام باهاتون درباره یه تکنیک خیلی باحال کاربردی توی یادگیری زبان انگلیسی صحبت کنم. در واقع شما میتونین از این تکنیک برای یادگیری لغات جدید، تمرین تلفظ درست کلمات و حتی تمرین گرامری هم استفاده کنید. این تکنیک انقدر جذاب و باحاله که مطمئنم از انجام دادنش لذت میبرید. پس اگه دوست داری روش درست انجام این متد رو یاد بگیری تا آخر ویدیو همراه ما باش. زمانی که با تکنیک شادوینگ آشنا شدم واقعا ورق برام برگشت و یادگیری زبان برام مثل یه بازی جذاب شد. در واقع این حس رو داشتم که زبان انگلیسی و لغات رو دارم با تقلید از یه نیتیو به صورت طبیعی یاد میگیرم. قبل از اینکه بریم سراغ انجام این روش میخوام یه توضیح مختصر درباره این تکنیک بهتون بدم. توی شادوینگ شما یک جمله رو اول از زبان یک بومی زبان میشنوین و دقیقاً سعی میکنین همون لحن و تلفظ رو تکرار کنین. یه جورایی مثل تقلید میمونه. حالا شما میتونین این جمله رو از توی یک موزیک، پادکست یا یک فیلم انتخاب کنین و سعی کنین که دقیقاً همون جمله رو با همون تلفظ تکرار و تقلید کنین. این کار کمک میکنه که شما بتونین با اکسنت درست زبان انگلیسی رو یا هر زبان دیگر رو یاد بگیرید. Learning English isn't always easy. Sometimes you feel stuck or tired. But every small step counts. When you repeat, when you listen, when you try, you're getting better. You don't need to be perfect. You just need to keep going. Learning English isn't always easy. Sometimes you feel stuck or tired. But every small step counts. When you repeat, when you listen, when you try, you're getting better. You don't need to be perfect. You just need to keep going. Learning English isn't always easy. Sometimes you feel stuck or tired. But every small step counts. When you repeat, when you listen, when you try, you're getting better. You don't need to be perfect. You just need to keep going. در واقع ما از تکنیک شادوینگ به منظور تقویت 3 مهارت مهم استفاده می‌کنیم. تلفظ، pronunciation. یاد می‌گیریم که صداها رو درست ادا کنیم. حتی اگر از لحاظ فنی قوانین رو بلد نباشید. intonation. لحن بالا و پایین درست جملات، به خصوص در جملات تأکیدی، سوالی و خبری. rhythm and stress. یعنی اینکه در بیان جملات روی چه کلماتی تاکید بیشتری بذاریم و محکم‌تر ادا کنیم و در مجموع چطور طبیعی‌تر صحبت کنیم. اگه ویدیوی شادوینگ امروز رو دوست داشتی و دلت میخواد که دوباره با هم تکرارش کنیم، حتما توی کامنت ها بنویس و البته لایک و سابسکرایب یادت نره.